درآمد از کجاست؟ من بازیافت دارم میکنم. 200 تومن بهت میدم، ولی یه قولی باید بدی چه قولی؟ که مواد نگیری باش. یه مواد باش نخرم؟ نه، بری غذا بخری باش. باش. ممنون، خجالت داری. نمیتونم به قول بدم تو من بعضی معلم بله ممکن مواد باشه میتونم بگم چشم من غذا میخوام مواد میشه اصلا میگه قول بدی قولم میتونه قسمه با خداست من میخواستم. ای غم رها کن قصه خونبار، چون دشنه در دل می نشیند این سخن. اما من دیدم بسیار مردانی که خود میزان شأن آدمی بودند و از کبریای روح بر میزان شأن آدمی بسیار افزودند. آری چنین بودند آن زنده اندیشان که دست مرگ را بر گردن خود شاخ گل کردند و مرگ را از پرتگاه نیستی تا هستی جاوید پل کردند.